سه ماه پیش، اول اکتبر، یکی از مامورای موساد با سعید اشرف نژاد توی کافی شاپ تو بندر مارسی ملاقات میکنه. مامور ما که از طریق یه نفوذی از این ملاقات مطلع بوده، اونا رو زیر نظر میگیره. مامور موساد یه فلش مموری به اشرف نژاد میده که به احتمال قوی حاوی نقشه ی عملیات گسترده جاسوسی علیه ما توسط تیم اشرف نژاد بوده. چون یه هفته قبل‌تر یه جلسه کاملا محرمانه توی موساد برگزار شده که همه کارشناسای متخصص مسائل ایرانشون توی اون جلسه بودن. اینکه چی گفتن و چه نقشه‌ای کشیدن، خلاصش باید توی اون هاردی باشه که به اشرف نژاد داده شده. 10 روز بعد اشرف نژاد با 7 نفر از سرتیم‌های عملیاتی توی لندن قرار می‌ذاره و با هر کدوم جدا جدا صحبت می‌کنه و مأموریت عملیاتی که تو ایران رو بعد انجام بدن تشریح می‌کنه. یکی از نفوذیای ما هم جزو اون 7 نفر بوده. قرار این بوده که هر کدوم یه تیم رو از طرق مختلف وارد ایران کنن که تو ایران از طریق یه رابط اطلاعاتشون رو منتقل کنن. اون شب بین اشرف نژاد و مأمور موساد فقط یه جمله رد و بدل میشه. اشرف نژاد میپرسه اسم عملیات. Le nom de Mugio. Espresso coffee. Café espresso. رابطشون با جاسوسی که نفوذی ما به ایران فرستاده تماس نداشته؟ نه، عملاً 1 ماهه که سر کاره. ما چی؟ با نفوذی هیچ تماسی نداشتیم؟ هفته پیش قرار بوده یه سری اطلاعات جدید راجع به همین عملیات به مأمور ما توی لندن منتقل کنه. منتها نیم ساعت قبل از ملاقات میزنیمش. چیزی هم که ازش باقی میمونه یه فلش مموری ذوب شده با یه عکس سوخته است که شاید مربوط به یکی از عوامل اصلی همین عملیات توی ایران، یا شاید یه رابط، یا شاید اصلا کسی که هیچ ربطی به این مأموریت نداشته باشه. اشرف نژاد تو لندن با 7 نفر ملاقات میکنه. یکیش که نفوذی ما بوده. بقیه چی؟ نفوذی ما نیم ساعت قبل از اون جلسه لو میره. اون جلسه کاملا فرمالیته بوده. واسه رد گم کنی. عملاً هیچ کدومشون شناسایی نشده. مأموریت این که نفوذی ما فرستادش ایران، اون چی بوده؟ به دست آوردن یه سری اطلاعات راجع به همه مدیرا و کارشناسای انرژی اتمی.
راحت باش. چایی دیخ نکنه؟ بریزم. نه نمیخورم. خب جناب آقای دکترم تشریف آوردن. هنوز سر قضیه لپتاپتو نخشی؟ این نخ سر دراز داره رفیق، مهم آخرشه. نگرانم کردیم جناب دکتر. کدهن؟ بهت نمیاد اینقدر زود نگران بشی، هنوز 5 دقیقه مونده. لپتاپ جدیده نه؟ ببرین دستتون درد نکنه. سلام. سلام. ببخشید بذارین آقا رد شن. نه شما اصلا خودتون ناراحت نکنید، من خودم نه. ببخشید آقا صبح جمعه مزاحم شما هم شدیم. اختیار دارین. خیلی خوش آمدی. ممنون. سلام. سلام. خوش آمدی. مرسی. سلام. سلام. همسایه جدیدی دیدی اومدن تو؟ خاله و خواهرزادن تازه از خارج اومدن. سلام. سلام. هنوز نیومده تخلیه اطلاعاتیشون کردی ها؟ این چه حرفیه؟ بیچاره داشتن درد دل میکردن، صبحونتم رو میز آشپزخونه است. خیلی ممنون. میگم یه فاتحه هم کاش جای ما میخوندی. خوندم مادر جان. خدا بیامرزتش. یکم چپ، نه نه راستو، آره راستو بیار پایین تر، یه خورده بیشتر، یکم دیگه. آها خیلی خوب، خوبه. آخش خسته شدی؟ آره خیلی خسته و گرسنه. نهار چی کار کنیم؟ بیریم بیرون. آخه خودشه، فکر میکنم اومده دنبال فلاکس چایی و استکاناش. سلام. سلام عزیزم. زحمت کشیدی. خواهش میکنم. وای شما خسته نشدین؟ از صبح همینجور دارین یه بند کار میکنین؟ چه سلیقه ای ماشاءالله. سلام مادر جون. باز شما زحمت کشیدین. نه چه زحمت. این خانم بپس چیزی نشد، فدایش سرتون. تازه می افتادم، افتاده بود، مهم نبود. حتما تا حالا مغزشونو خورده. آی حرف می زنی؟ خلاصه تا یه چند وقتی سرش گرمه. امروزی ها که مثل قدیمی ها نیستن، حوصله همسایه رو ندارن، سرشون تو کار خودشونه. ببین چی به هم دادن.
اجر خودتو ضایع کردی دیگه. این چه حرفیه؟ بابا دختره نقاش، خودش کشیده، فرانسه درس خونده، اینجا هم درس میده، خودش بهم هدیه داد. نگاه چه خوشگله. درست کردنش خیلی سخته، آتیش رنگ و گچ و همه چیشو سوزونده از بین برده. برای درست کردنش باید استادکار بیاره، کسی که بتونه نقشه از کار در بیاره. نمیخواد، شما دست بهش نزنین، خودم آدمشو گیر میارم. قهوه؟ مرسی. لازمه اینقدر صداش بلند باشه؟ پیانو سوسول تست. دارم کارمو انجام میدم. نمیخوایی خرت و پرتا رو ببری تو همباری؟ چیزیتون که نشد؟ نه سبا، خوبم خوبم. یه کمی بیشتر احتیاط کن. فکر میکردم که نقاشه ما جونم بیشتر دوست دارم، ولی پام ریس خورده، همه رو ولو کردم. معذرت میخوام، شما مگه از آسانسور وحشت دارین؟ نه. خب پس چرا با آسانسور نیومدین؟ خب پس اینکه حق با شماست. بله. الو دکتر آرامی؟ بفرمایید. سلطانی هستم، حراست سازمان. بله شناختم، بفرمایید. خیر باشه؟ خیر و شرش دیگه با شماست. واضح تر حرف بزن ببینم چی شده. پشت تلفن که نمیشه، میخواستم قرار فردا رو بذارم. فردا؟ نه فردا نه، وقت ندارم. تمام وقت میراسم. مهمه، باید حتما ببینم اتون. گفتم که گرفتارم، نمیرسم. اشکال نداره، من میام میراث. شما که مشکلی ندارین؟ یعنی اینقدر مهمه؟ لابد هست. خیلی خوب، بین ساعت 9 تا 10. اطاعت. فرمانده شما این. خداحافظ. خداحافظ. فکر میکنم داری زیادی شلوغش میکنی. تو تازه اومدی اینجا، هنوز آدم های اینجا رو نمیشناسی. من که چیز مشکوکی ندیدم. من این جناب دکتر آرامی رو سالهاست که میشناسم حاجی. اگه شما هم مثل من یک سال کارت زیر نظر گرفتن آدم های مظلوم بود، شک نمیکردی که طرف یه ریگی تو کفشش هست. سلطانی یه سوال ازت دارم. برادرت تو چه عملیاتی شهید شد؟ احمد ما تو عملیات شهید نشد حاجی، قبل از عملیات. از چادر فرماندهی میان بیرون که برن سوسنگرد، 5 تا فرمانده گردان توی ماشین، یه خبر دست اول برای ستون پنجمیا. اما قبل از حرکت یه گلوله از تفنگ آرامی در میره و پوتینش رو سوراخ میکنه. زخمش انقدر سطحیه که وای میستن تا سرپایی مداوا بشه. هی اصرار میکنه که همه برن، حالا میشن
4 تا فرمانده که احمد ما هم جزش بود، 4-5 کیلومتر دور نشده بودن که توپخونه عراق جاده رو میگیره زیر آتیش. از این امدادهای غیبی تو پرونده دکتر کم نیست حاجی. حالا زیاد به پرپای گذشته نپیچ. حالا که داریم با حال میکنیم حاجی، صحبت از انتقال نقشه ها و مقاومت سازه های سایت نتنزه. این عدد و رقم ها یعنی اینکه کدوم نقطه رو با چه شدتی بکوبن تا همه چی دود بشه و بره هوا. خیلی خوب، خیلی خوب، گزارش من فردا میدم. فقط امیدوارم به همون نخندن. بابا طرف خودش این کاره بوده. شما گزارشتو بنویس، منم فردا یه صحبت خودمونی با دکتر میکنم، شاید یه چیزایی یادش بیاد. مادرم صدا کنید اونم ببینه. کار همیشه گیشه، منم از این اخلاقا ندارم. بی خود بهم طعنه نزنی. پروانه خانوم با راننده آژانس دعوا شده. ببینم. خداحافظ. خداحافظ. آقا شما کرایه‌تون رو بگیرید. چیکار دارین که من کجا میرم؟ خانم صد دفعه که حرفو نمیزنن. من ماشینم آرم نداره. زنگ بزنین آژانس ماشین آرمدار بفرسته. این چیزی که شما میگین یعنی نیم ساعت تاخیر. من عجله دارم. منم عجله دارم. مسیر هر روزمه، زحمتی نیست. کارا حساس و پردردسریه نه؟ چی؟ بله. نمیخواستم کنجکاوی کنم، فقط برام جالب بود. چی براتون جالب بود؟ شغل شما. خیلی روش حساس شدم. بله حساس شدم. راستش از این بازی اصلا سر در نمیارم. این اصلا دوست ندارم که بخوام سر در بیارم. فقط نمیدونم چه ساختمون قشنگی. ساختمون چیه؟ از این بناها توی بافت قدیم فراونه. بله. وقتی همه دارن چرا ما نداشته باشیم؟ وقتی حمله میکنم باید چیزی باشه که باهاش دفاع کنیم، نه؟ شما از بناهای قدیمی خوشتون میاد نه؟ خیلی. اینجا باید میدون بهارستان باشه، درسته؟ بله درسته. ممنون که منو رسوندی. ببخشید ممکنه بپرسم برای چی اومدید ایران؟ متوجه نمیشم. چه چیز ایران که خاطره زیادی هم ازش ندارید براتون جالبه؟ اونجا رو میبینی؟ حدود 40 سال پیش حسنعلی منصور رو جلوی همین در ترور کردن. آرزو داشتم فقط 10 دقیقه جلوی این در بایستم و اونجا رو از دیده یه نوجوان 10-12 ساله که شاهد دیدن اون حادثه بود حس کنم. اون نوجوان 10-12 ساله پدر من بود، آقای آرامی، پدری که این خاطره و صدها خاطره دیگر رو بارها و بارها تو گوش من زمزمه کرده، پدری که با حسرت دیدن دوباره خاطراتش از دنیا رفت. تو غربت ماندن سخت، آقای آرامی. ببخشید شما رو اذیت کردم. ممنون که منو رسوندین. خداحافظ. خداحافظ.
ساعت من عجله داره یا واقعا ده و نیمه؟ از 9 تا حالا منتظرتم. دستام کثیفه، دارم کثیف میکنه. بیا تو. جای خوش آب و هوایی رو برای خودت دست پا کردی. مجردی بعد از تعهد. خدا بیامرز خانومت اینجا کار میکرد نه؟ میخوای بگه چیزی از گذشته من نمیدونی؟ تا حالا چند بار پرونده منو زیر رو کردی؟ از پرونده هم داری؟ چی میخوای؟ این همه راهو نیومدی اینجا که مزخرف تحویلم بدی. خوبه، از اعتماد به نفست خوشم میاد. میخوای باور کنم یک چیف قاپ خیابونی بدون هیچ نقشه و هدفی لپتاپتو از چنگت قاپید و در رفت به همین سادگی؟ مگه تو بساط مالخرای سید اسماعیل پیداش نکردیم؟ ظاهرا همه چی درسته، هیچ معمایی وجود نداره، اما فقط ظاهرا. پس تو اینجا چیکاره ای؟ پول میگیری که معما حل کنی؟ بعضی از معماها غلط اندازن، آدرس اشتباهی میدن. پس تو حواست رو جمع کن که گم نشی. حالا میشه از اینجا بری بیرون؟ فقط یادت باشه اگه قرار سینجین بشم اینجا جاش نیست، تو هم اون آدم نیستی. برو بگو بزرگترت بیاد. احمد از من بزرگتر بود. احمدو که یادته. برو بیرون. تغییر قیافه داده ولی قابل شناساییه. دیشب با بریتیش ایرویز وارد ایران شده. پیتر گولدمن، یه اسم مستعار. جهانگرد؟ نه، حدوداً یک ماه پیش یک شرکت ایرانی به عنوان نمایندگی فروش چاپ دستگاه‌های کینگ پرینت یه سری کلاس آموزشی رو ترتیب میده برای شرکت‌های متقاضی. جناب پیتر گولدمن هم به عنوان مدرس از طرف این شرکت وارد ایران میشه. الان کجاست؟ نووین چاو یه سویت کامل با همه امکانات توی یکی از هتل‌های تهران براش اجاره کرده. نووین چاو؟ اسم همون شرکت ایرانی است. کلاس از کی شروع میشه؟ پس فردا. یه بیوگرافی کامل از همه شاگرداش. به علاوه آدمای نووین چاو. شروع کردیم. یه گزارش هم از حراست انرژی اتمی داشتیم. بهمن آرامی؟ بله. شما که به مورد مشکوکی بر نخوردین؟ نه. سارق هم شناسایی شده. بازجویی تخصصی هم نشون میده که قضیه فقط یه سرقت معمولی بوده. حراست میدونه؟ راجع به سارق نه، راستش نخواستیم خیلی شلوغش کنیم. حداقل خیالشون راحت کنیم. چشم، حتما. پرونده آرامی رو بیاره یه نگاه بهش بندازن. چشم. خواهش میکنم. خیلی ممنون. میخواستم راجع به امروز صبح ازتون تشکر کنم. پروانه گفت زحمت کشیدین رسوندینش. نه خیر، زحمتی نبود. چرا؟ از وقتی که ما اومدیم به شما و مادر خیلی زحمت دادیم. اختیار داریم. مادر ما هنوز تو حال هوای گذشته است. به قول قدیمی ها همسایه از همسایه ارث میبره. بله، همینطوره. نمیشه از گذشته فرار کرد. نه. به مادر سلام برسونی. آچه دارم. باید از مادر. لطف کردی دخترم. سلام. سلام. تلفنمون خراب شده بود. پروانه جون لطف کردن اومدن درستش کردن. خواهش میکنم. خب چرا ایشونو به زحمت انداختیم؟ سب میکردی من میومد. اینقدر چیز خراب داریم آقا جون تو خونه که حد حساب نداره. تا تو لباس عوض کنی من همه شو میارم خدمتت.
ببخشید منو. قربونت برم، زحمت کشیدی دختر. خواهش میکنم. شما هم خوب جلوی مردم آدم رو ضایع میکنین ها. چی شد؟ خیلی ناراحت شدی؟ از کجا میدونستین بلده؟ چی بابا؟ تو راه رو سرگردون بودم، همش داشتم فکر میکردم چی کار کنم، یه ها دیدم از راه رسید. گفت چی شده؟ منم جریان رو گفتم، گفت کار خودمه. الو؟ الحقم که کارشو خوب بلد بود. الو؟ همه خوابیدن، همه خوابیدن. پس تو هم برو بخواب، خسته شدی. چرا نقاشی تو تموم نکردی؟ حوصله‌شو نداشتم. این برنامه فردا تو مرور کردی؟ فردا روز سختیه. شاید. نمیخوای راجبش صحبت کنی؟ مگه حرف نزدی؟ حساس شدی؟ نه. چیزی هست که به من نگفته باشی؟ نه. خستم، میرم بخوابم. تو هم برو بخواب، بیدار نمون. سلام. چه ترافیکیه تو این شهر، حسابی درگیرتون کرده این رمان. نه نمیدونستم این آقای بهمن آرامی از توابینه. چه جورم، تا حالا دو دفعه هم میخواستن کلکشو بکنن. یه چیزی تو مایه های امداد غیبی به دادش رسیده. فرشته نجات اولی هم زنش بوده، سیمین اردستانی، از دانشجوی پروی خط امام. قضیه لانه جاسوسی، از این عشق و عاشقی ها و رفقای قدیمی. البته همش تو این پرونده نیست. اینم عکس ملاقات های جناب پیتر گلدمن در 24 ساعت گذشته. برای 24 ساعت زیاده نه؟ شناسایی شدن؟ کم و بیش. البته ما به مورد مشکوکی بر نخوردیم، در حد ملاقات های کاری بوده. دیگه چی تو پرونده نیست؟ دیگه هیچی، همش هست. نقشه ترور چند نفر رو داشتن که آرامی تحت تاثیر سیمین اردستانی کنار میکشه، قضیه هم لو میره، بقیه عواملشون هم تو درگیری با مامورا کشته میشن، از جمله ناصر گلچمنی، که این ناصر گلچمنی قبل از انقلاب با بهمن آرامی تو یه تیم بودن. یکی از بچه‌ها رو بفرست مراقبش باشه، رفت و آمدش رو کنترل کنه. شنود چی؟ فعلا نه. Thank you.
حافظه تاریخی ما پر از خاطره جنگایی که پیروزی رو با آتش زدن بناها جشن می‌گرفتن. البته اینجا رو قوای پیروز آتش نزده. درست روز آتش سوزی همسرم اینجا بود. تعبیر قشنگی داشت. میگفت احساس میکردم وسط تاریخ ایستادم. اون عاشق کارش بود. وقتی مادرتون گفت عنوان کارشناس مرمت با میراث همکاری میکنید تعجب کردم. انرژی اتمی کجا و مرمت معماری قدیم کجا؟ اما حالا میفهمم اینجا دنبال چی میگردی. سیمین جسم و روح منو نجات داد، اما خودش 10 سال با سرطان دست و پنجه نرم کرد و من هیچ کاری نتونستم بکنم. 10 سال که با تمام سختیاش از بهترین سالهای زندگی بود. این اواخر دیگه قادر به حرکتم نبود. تنها آرزوش این بود که این ساختمون رو بعد از مرمت ببینه. متاسفانه عمرش کفاف نداد. این نقاشی رو میشه نجاتش داد. اجازه میدین که شانسم رو امتحان کنم؟ مرمت یه کار تخصصیه، به این سادگی هم نیست. میدونم، یه دوست ایتالیایی دارم که تو کار مرمت کلیسه هاست. ازش خیلی چیزا یاد گرفتم. فکر میکنم از عهدش بر بیام. خیلی خوب، بگید همونجا باشه بیام توضیح میدم. بره. تا شما یه نگاهی به عکس‌ها بندازید من برگشتم. اصل نقاشی توی عکس‌ها معلومه. مرسی. بله بله سلام حاجی. سلام سلطانی، کم پیدایی، کجایی؟ چی همین دورو برا؟ دنبال یه لقمه نون برای زن و بچه. بر خدمتی؟ جواب گزارش لپتاپ و قضیه یه آرامی رو دادن. خواستم خیال تو رو راحت کرده باشم. قضیه منتفیه. مورد مشکوکی دیده نشد. حتما همینطور بوده. پس تعطیلش کنه به کارهای دیگه‌ات برس، خب؟ حاجی جون حالم خوش نیه، چند روزی برام استعلاجی رد کن. بعد میام خدمت. خودتو لوس نکن، فردا بیا کارت دارم. برو چشم. Thank you.
alors que la longueur d'onde a été changée et qu'on ne peut plus écouter les conversations. Dans le placard de la cuisine au fond à gauche. Mettez la pierre sur le... Tu n'avais pas peur? Et maintenant? مشکلی که پیش نیمد نه کارت خوب بود میخوای بشنوی؟ نه فکر نمی کردم نقشه این مرمت به این راحتی بگیره تو هم خوب بازی کردی il n'était pas je pour moi j'aime vraiment ce travail. D'accord. Merci tout notre préparat de notre travail de France. Je pense que je n'ai pas oublié. Quand est-ce que tu as fait de chez nous? Alors, jusqu'à demain. اجازه هست؟ به به سلطانی عزیز از این برا گذر و پوست به دبا خونه میفته دیگه اونم چه پوست کلوفتی بشی سلام گرگی تمنیز چی شده؟ قربون آدم چیز فهم بیا همه چی این تو هست دوتا عکس با تمام مشخص هم. یه تحقیق کوچولو. کیم؟ اون برای آب چیکار میکردن؟ نامه برای همین کوچولو؟ میدونی بدون نامه نمیشه تو کارتو بکن من فردا برات نامه میارم فردا با نامه الو بله بابا تو دیگه کی هستی؟ بله بله خسته نباشه خانم سعادتی مرسی کارا خوب پیش میره؟ بد نیست اول باید رو کاغذ به نتیجه برسم از معمارم میتونید کمک بگیرید با اینکه سن سالی ازش رفته ولی حافظه خوبی داره اتفاقا با هم صحبت کردیم قرار شده که کمکم کنه الو یه لحظه بشین ببخشید Thank you.
اجازه هست حاجی؟ بیا تو. ببخشید آخ، تا دارین نهارتون رو میخورین یه نگاهی هم به این طرها بندازین، واسه اشتهاتون خوبه. بسم الله. نوش جان صرف شده. بچه ها چند تا تر از اون عکس سوخته زدن، یک دوتاش جالبه، بد نیست. آه اینه ها. اینو نگه دار. فکر کنم طرف بدریگی تو کفششه. فعلا ترتیب بده که جناب مهندس آرامی تو هیچ جلسه‌ای که جنبه محرمانه داره شرکت نکنه. اجازه شنودم از دادستانی بگیر. مراقبارم بیشتر کن. همه اینا بی سر و صدا. باشه چشم، حتما. شیش ماه پیش از فرانسه وارد ایران شدن. با پاسپورت قانونی و همه چی درست. اونجا چیکار میکردن؟ کی رفتن؟ تو این قسمتش یه مشکل کوچولو هست. پس تو فرانسه هم مجهول الهویه. من اینو نگفتم، دارم روش کار میکنم. نامه چی شد؟ الو، بابا جناب دکتر چه تصادفی. کجایی دکتر؟ کم پیدایی؟ هر جایی که تو نباشی مهندس. میبینید خانم، میبینید رفیقای قدیمی چطوری همدیگر رو تحویل میگیرن؟ همسرتو معرفی نکردی دکتر؟ بازم مثل همیشه غلط فکر کردی. نمیخوای فکرتو اصلاح کنی؟ من معذرت میخوام. اکسکیوزو ما ست مفو اقواق. به امید دیدار دکتر. سلام. سلام. این یارو سلطانی خیلی فکرمو درگیر کرده. فکر نمی‌کنم زیاد مهم باشه. خود چنیدی که یه سوی تفاهم قدیمی باعث کدورتشون شده بود همین. منتظر بودم ازش بپرسی چه کار است. خب نمی‌خواستم فکر کنه که برام مهمه. برای همین خودم بی‌تفاوت نشون دادم. بی تفاوت به چی؟ مشکل تو اینه که هنوز آموزش کافی ندیدی. منظورت چیه؟ من خیلی چیزا رو میتونم از پشت گوشی تشخیص بدم. چرا حرفا رو میپیچونی؟ حرفتو بزن. تو مثل که یادت رفته قراره که نقش یه دلداده رو بازی کنی. چه جالب. من فکر میکردم شما نگران سلطانی هستی فقط همین. فکر میکنی ربطی نداره؟ انقدر شیفته و درگیر شدی که خطر رو حس نمی کنی. دیگه داری مزخرف میگی. من خودم میدونم که باید چی کار کنم. بذار یه چیزی رو رکبت بگم. این ماموریت برای تو خیلی زود بود.
آدم پخته تری رو میخواست. این نظر من بود، ولی رده های بالا گفتن تو، چون دلایل خودشونو داشتن. ولی اینجا نظر من مهم نیست، نظر تو هم مهم نیست. این مبارزه من نداره، اونان که تصمیم میگیرن. میدونی که سازمان با آدم بریده و جامونده هم رحم نمیکنه. تو داری کار میکنی، فقط کار، یادت نره. خیلی خوبه. باید اعتراف کنم که نسبت به تواناییتون یه کمی شک داشتم. شک زیر بنای یقینه. شاید. شک نکنید. احمق. باز دیگه چی شکستی؟ به جای قور زدن بیا یه خورده کمک کن اینا رو جمع کنم. این چیه؟ ببینم. اه، یه چیزی شبیه به کپسوله. سلام، روزتون بخیر. سلام خانم. ببخشید طاهره خانم تشریف دارم؟ بله، تو آشپزخونه هستن، بفرمایید. من پیاز تموم کردم، میخواستم ببینم اگر ایشون دارن ازشون بگیرم. خواهش میکنم، بفرمایید. اینم برای شما آوردم. خوبه ببینید زبون فرانسه‌تون تقویت میشه. متشکرم، دستتون درد نکنه. هر چی هست دیگه به درد نمیخوره. نه، این فقط شیشه شکسته. من یه جایی رو سراغ دارم، میدم براتون درستش کنم. ای بابا، اصلا نمیارزه، من این کلش چقدر هست، خودت اذیت نکن. این حیف قشنگه، قدیمیه، من میدم براتون درستش کنم. نمیخواد بابا، دختر ول کن. همین فردا میدم براتون درستش کنم. خدا نگهدار. خدا نگهدار. ای بابا، اومده بود پیاز بگیره. خیابان پاریسی، خیابان هفتم، پلاک دو، شرکت نوینجا. راستشو بگو، منو میبینی چقدر خوشحال میشی. چیکار میکنی این روزا؟ 24 ساعت عکس میندازین دیگه. دوربین مفکرمون اومده عکاسی میکنیم دیگه. Thank you.
رو از کجا آوردی؟ سلطانی داده. سلطانی؟ سلطانی اینجا چه کار هست؟ هنوز سونخ آرامیه. مراقبت 100% از آپارتمان آرامی اون دوتا خانم. هر قرار ملاقاتی سریعاً گزارش بشه. اونایی که قرار بود با پیتر گولدمن ملاقات کنن همشون شناسایی شدن؟ غیر از یه مورد همشون. آماده باش کامل. اگه لازم بود همشون رو دستگیر می‌کنیم. فقط بدون جنگ و خونریزی. تو این مرحله اقدام کنیم چیزی گیرمون نمیاد. اگه دیر اقدام کنیم ممکنه خیلی چیزا رو از دست بدیم. آماده باش کامل. باش. پروانه مستوری نام جعلی پروانه سعادتیه. از 15 سالگی با پدر مادرش از ایران خارج شده. سعادتی پدر یه پناهنده سیاسی بوده که 2 سال پیش با همسرش توی حادثه رانندگی مردن. احتمالا یه تصفیه حساب سازمانی بوده. پروانه تو سوربن نقاشی خونده. بیشتر هوادار بوده، احتمالا بخش فرهنگی. سوسن صادقی. این اسم جعلیه. نام اصلیش مشخص نیست. اعظم، مهری، مینا. احتمالا یه عضو خطرناک شاخه نظامیه. پاسپورت ها مشکلی نداره؟ نه، وقتی مشخصات رو سرچ میکنیم جواب مثبته، اما با سرچ عکس ها به اطلاعات زد و نقیزی میرسیم. سلطانی رو چقدر میشناسی؟ خیلی، از منطقه، توی گردان بودیم. چی میدونه؟ چیزی نمیدونه ولی شک کرده. باش تماس بگیر، بگو یه چیزایی براش پیدا کردی، اومد اینجا خبرم کن. باشه. صادق صادق سمیه، صادق صادق سمیه، صدا مفهومه؟ مفهومه سمیه، همه چی آماده است؟ مشکلی نیست؟ مشکل که هست، با این دوربینه که نصب کردین من چیزی نمی‌بینم. اینا موقته، صداها چی؟ مفهومه؟ هنوز که صدایی شنیده نمیشه. شما یه مقدار بیشتر توضیح بدین ببینم قضیه چیه. پدر مادر سوژه اول از آپارتمان خارج شدن. Tentative de rapprochement entre nos deux familles, une réconciliation. Une réconciliation? Nous ne devons rien au paladin. Pour garder le trône, ils ont vendu notre Iran aux Anglais. Tu crois que j'ai besoin que tu me fasses la... صادق صادق سمیه، صادق صادق سمیه، سمیه بگوشم. شما مطمئنین کسی تو آپارتمان نیست؟ چیزی شنیدی؟ مطمئن نیستم اما فکر میکنم یه نفر تو آپارتمان سوژه است. خیلی خوب، سعی میکنیم ببینیم قضیه چیه. بگوشم ساده. احمد داره میره یه سر گوشی آب میده. حواستو جمع کن ببین چیزی میشنوی یا نه. آمادم. تمام. موسیقی
اومدنش هم دارم میبینم. تمام. فهمیدم بابا، فهمیدم، خودم دارم میبینم. براوو تخبیان، قبل از آتیش سوزیشو ندیده بودم ولی فکر میکنم زندش کردی. مرسی. کاش میشد آدم ها و افکار و پوسیدشون هم اینطوری مرمت کرد به همین خوشگلی. آرزوی بعیدی نیست، معجزه یعنی همین. یه سوء تفاهم برخورد اولمونو خراب کرد. دکترم عصبانی شد. خب الان کجاست؟ ماموریت، یه ماموریت کاری. شب پرواز میکنن اصفهان. اصفهان؟ برای چه اصفهان؟ شما که ادعا میکنین دوستای قدیمی هستین، بهتر از من باید بدونین اصفهان برای چی. آها، حق مسلم ما. بله. محرمانه است؟ لابد. شما از کجا میدونین؟ حدس میزنم. دیگه چی حدس میزنین؟ منظورتون چیه؟ چرا باهاش نرفتید اصفهان؟ هم فال بود هم تماشا. باید تیر دونشون. من نمیدونم چه کدورتی بین شما و دکتر آرامیه، ولی این باعث نمیشه که شما توهین کنی. دکتر گفته کدورت؟ تلفنتون رو نمیخواین جواب بدین؟ الو؟ بله بفرمایید. آخ نامه بابا، تو مراحل اداری رو مگه نمیدونی؟ چه خبر؟ باشه میام، ولی ببین نامه هنوز آماده نیست. بابا تو دیگه کی هستی؟ انشالله جبران کنیم. مخلص. یا حق. تخبیان در خدمتون هستم که همونطور که از
اول گفتم آقای لاجنی پس از دیدار با آقای اشتنگایر برلین رو به مقصد تهران ترک کرد. اگر سوالی به نایی بود بله خیلی متشکرم آقای آخوندی از توضیحات شما و از اینکه در این گفتگو با ما شرکت کردین. انشاءالله در فرصت‌های بعدی بتونیم بازتاب سفر آقای لاریجانی به آلمان و سوئیس رو در گفتگو با شما برای بینندگان مطرح کنیم. سپاسگزارم. تو یعنی یه پیرن دیگه نداری؟ این از بس شستم اتو کردم دیگه کهنه شد بابا. مادر شما یا پدر به کامپیوتر دست زدین؟ نه به خدا، مگه چیزی دست خورده؟ نمیدونم، فکر میکنم کسی اینجا بوده. همش هست؟ آره خیلی مهم بودن. آره آره خیلی مهمه. باید یه جای امن دیگه ای براش در نظر بگیرم. من میگم بهمن ببرش اداره. آره اداره امن‌تره. خیلی مواظب باش مادر، احساس میکنم انگار میخواد اتفاق بعدی بیفته. نگران نباش مادر، مواظبم. الو سلام، لطفاً یه قهوه اسپرسوی بیشه. بله با پیک موتوری بفرستین لطفاً. شماره اشتراک ما 15777. تکرار میکنم 15777. صادق جان، حاجی میگه ما الان اصلاً نمیتونیم ریسک کنیم. اطلاعاتی که الان تو دست آرامیه فوق‌العاده مهم و با ارزشه. اونا خودشونو ممکنه به هر آب و آتیشی بزنن تا این اطلاعاتو به دست بیارن. با کوچکترین تحرک عملیاتو شروع میکنین، لحظه به لحظه به ما گزارش میدیم ببینیم چه خبره. نظر تو چیه؟ اگه الان با هر ترفندی اطلاعات آرامی رو بدزدن، از نظر شماها اون دیگه تبرئه شده است دیگه نه؟ سوالو به سوال جواب میدی نه؟ اگه همه اینا یه بازی باشه چی؟ تو خودت بهتر میدونی تو این جور بازی ها لازم نیست بازی کنه همدیگر رو بشناسن، فکر میکنن گل میزنن. خیلی بدبینی. خیلی خوشبینی. مالک مالک صادق مالک مالک بگو شم صادق. یه موتوری چند دقیقه یه رفته تو نخ سوژه، دستور چیه؟ تمام. چشم آجی گوش کن صادق جان، موتور سوار توی حادثه رانندگی مصدوم بشه، سوژرم با مراقبت و احتیاط کامل بیاریمش اینجا، باهاش حرف داریم. تمام. الو الو بله جناب آقای دکتر، یادی از ما کردین. خیره انشالله. دارم میرم اصفهان ماموریت، میخواستم چند لحظه مزاحمت بشم. ماموریت که آرامی جان کنسل شده، مگه بهت خبر ندادن؟ ببخشید کوتاهی کردن. نه سمینار هست، جلسات هم برگزار میشه. وزیرم میاد. حالا چی شده که به فکرت بودن گفتن استراحت کنی؟ نمیدونم. عجیبه. خیلی خوب، پس من الو الو آی دکتر، لانگلی ولی فوری سور
territoire. Mon père lui a dit. مالک مالک صادق مالک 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 میگوشم مأموریت انجام شد سوژه به محل مناسب منتقل شد خیلی با سمیه تماس بگیر ببین حوزه شریفیه تمام گوششم مالک جان سمیه صادق بله صادق میشنوم گزارش بده فعلا که خبری نیست هیچ تحرک و صدایی هم به جز صدای فیلم فرانسوی شنیده نمیشه تنتاتیو دو راپروشمنت Mon père nous a quitté. Les Anglais sont allés parler aux chats qui lui ont dit que s'ils souhaitaient devenir l'homme le plus riche d'Iran, il fallait se débarrasser de nous. Et ben. عجیبه پرده رو کنار کشید فکر کنم فهمیده من چی نمیدیدم جان va mourir d'une seconde à l'autre comment peut-elle contrôler ses émotions Je sais, c'est certain, mais tu es sur une scène. Si tu l'as fait mourir... خیلی مشکوکه صادق. نیم ساعت نشسته جلوی تلویزیون تکون نمیخوره. با آپارتمانش زنگ میزنم. حتی بلند نمیشه گوشی رو برداره. ممنون سمیه. عملیات شروع میکنیم. حواستو جمع کن. تمام صادق. صادق صادق مشتبه صادق صادق مشتبه چرا برگشتی؟ من به تو نگفتم تو ماشین بشین تا من برگردم ماشین نبود هرچی گشتم پیداش نکردم بردم بردم؟ یعنی چی بردم؟ مالک مالک دختری احمق کجا رفته؟ فعلا ارتباط تلفن همراه پروانه رو از دسترس خارج کردیم. سوسن هم از طریق موبایل جنابالی فهمیده که تحت نظره. همه چیزی که هست پروانه از ماجرا بیخبره. مگه اینکه با تلپاتی با خبر بشه. اون قراره چیکار کنه؟ ما نمیگیم اون چیکار کنه. اون کار خودشو میکنه. طبق نقشه. فقط کافیه بدونه تو لپتاپ شما تمام اطلاعات فنی راجع به سایت‌های نتنز وجود داره. که واقعیتش هم اینه که وجود داره فقط کافیه محتویات فلش مموری هاتون رو خالی کنین اون تو این به نوعی یعنی هلو برو تو گلو یه قرار توی کافی شاپ شیک هنگام صرف قهوه و یه گپ خودمونی کافیه بحث رو بکشونی به لپتاپ و محتویاتش کار تمومه وسط همین صحبتهای خوب فقط کافیه شما بخوای یه دستی با آب برسونی وقتی برگردی مطمئن باش نه از پروانه خانم خبری هست نه از لپتاپ گنجیش پر قطعا نه با نقشه ها و عدد و رقم های واقعی ها؟ به خدا آی کیوت 20 دکتر حرف نداری اوکی. چقدر مطمئنی؟ به کی؟ به شما یا به پروانه خانم پس دارین ریسک میکنین من تحت امرم دکتر جون قطعا اگر دست من بود با سلطانی مشورت میکردم چقدر وقت دارم اطلاعات و نقشه ها رو عوض کنم؟ یک ساعت
پس من میرم تا شما راحت تر کارتو انجام بدی. فقط قبلش یه تماس با سوژه بگیر. قرار کافی شاپو بذار. میگم بچه‌ها ارتباط بدن. ولی من مطمئن نیستم. از این که بیاد سر قرار؟ از سرقت لپتاپ. شما خیالت راحت باشه دکتر جون. آب و تابشو زیاد کن. اون کارشو خوب بلده. خیلی سعی میکنی اما نمیتونی. چیو نمیتونه؟ نمیتونی ادای مردای عاشق پیشه رو در بیاری. داری نقش بازی میکنی. آره. قضیه چیه؟ دارم نقش بازی میکنم. خراب کرد. ساکت. واقعا داری نقش بازی میکنی؟ مگه تو بازی نمیکنی؟ دیدی؟ هممون داریم نقش بازی میکنیم. منتها باید به هم کمک کنیم که نقشمونو خوب اجرا کنیم. یا اگه نتونستیم نقشمونو خوب بازی کنیم یا از عهده‌اش بر نیومدیم، قبل از اینکه از صحنه اخراجمون کنن عوضش کنیم. متاسفانه تو نقشتو خوب بازی نکردی، پس عوضش کن. کارگردان کیه؟ خیال کن من اسم نمایشم عوض میکنیم. قهوه اسپرسو خیلی تلخه. از همین اول داره میزن تو جاده خاکی. میدونه شنود میشه؟ اگه از IQش استفاده بکنه باید بفهمه. ولی ما چیزی بهش نگفتیم. من باید چیکار کنم؟ اگه همین رو نمیخواستی تمامش برو گزارش و نقشه ها و میزان مقاومت سازه ها. چه بازی کثیفی اجرا کردی. داشتم باور میکردم. تو هیچ وقت باور نکردی. اینو من که یه زنم دارم بهت میگم. آره باور نکردم، برای همین گذاشتم توی امارات مشغول به کار بشی. یه حسی بهم میگفت اگه شک من درست باشه باید کمکت کنم. تو مثل جوونی من بودی. میخواستم کاری رو که سیمین برای من کرد برای تو انجام بدم. اما سیمین عاشق بود. میدونی اگه بفهمن اطلاعات غلط به خوردشون دادم حکمم تیربارونه. فکر میکنی حکم جاسوسی کمتر از اعدامه؟ خودت باید تصمیم بگیری یا باید این وری باشی یا اون وری. من از این وری ها فقط تو رو میشنازم. نمیدونم مرام این وریا چقدر شبیه توه، ولی ارزششو داره. ارزششو داره که جونمو به خطر بندازم. تو خیلی حال هوای پدرمو داری. پیش تو احساس امنیت میکنم. آپارتمانتون لو رفته، سوسنم فرار کرده. ممکنه حرفتو باور نکنه. این مشکل منه. دیگه چیزی مونده که نگفته باشی؟ دوست ندارم غافلگیر بشم. مواظب خودت باش. لاغل علاقه‌مو به مرمت اون نقاشی باور کن.
باور میکنم. تموم شد، باختیم به همین راحتی. سلام. کسی تغییر نکرد؟ نه. مطمئنی؟ نه، اگه مطمئن نبودم که این همه را نمی اومدم. این چیه؟ بمب هسته‌ای مال بهمن آرامی. مگه همین را نمی خواستی؟ مزخرف نگو، گفتم بگو ببینم این چیه. اگه یک کلمه دیگه حرف بزنی از اینجا میرم، اینم به خودم میبرم. چریکه پیر، ترستون اشتباه بود. خیال میکردی آپارتمان ما تحت نظره، ولی شنید رو آپارتمان آرامیا بود. حتما پدر آرامی هم داشته فیلم فرانسهی که شما بهش داده بودین رو نگاه میکرده. این سلطانی چند وقت موی دماغ آرامی شده، بهش مزنونه، تو حراست انرژی اتمی کار میکنه. امروز که آرامی باید میرفته اصفهان، سمه رو پرزور میکنه، کارش میکشونه به اطلاعات. اونا هم بهمن رو میبرن سینجیم. البته خب از بهمن که چیزی در نمیارن، فقط ماموریتش رو کنسل میکنن. وقتی اومد امارت، سر صحبت که باز شد فهمیدم گنج تو لپتاپشه. با اون وضعیتی که تو فرار کرده بودی، بهترین موقع بود که کار یک سره کنم. الانم خستم، میخوام بخوابم. حوصله یک کلمه حرف زدنم ندارم. کجا میتونم کبم رو بذارم؟ تو اون اتاق. صادق جان خیلی نامحسوس، کوچکترین شکی نکنن ها، میخوام بتونن اون لپتاپو بی هیچ دردسری از ایران خارج کنن. مفهومه؟ هیچ مانعی سر راشون نباشه. تمام. بخور سلولای خاکستری مغزت بیان سر جاش. شما هم بخورین تا صبح بیدار بودین. فعلا برو ترتیب بده خبر سرقت لپتاپ دکتر آرامی همه جا پخش شه، جوری که صداش اون ور آبم شنیده شه. این دیگه کار خودمه، میدونم از چه بوغی استفاده کنم که اون ور آب که سهله، چهار تا کره اون ور ترم خبردار بشم. باش مر فعلا خداحافظ.
خسته شدی؟ خیلی. دیگه تموم شد. کی برمیگردی؟ وقتی اوضاع آروم شد. سلام سر میره. میدونم. اگه اوضاع عادی بود امروز تو امارت اون نقاشی کار میکردی. آره؟ آره. کاش بشه یه سر بزنی. بالاخره یکی باید به بهمن خبر بده نقششون عملی شده. کی از خودت بهتر؟ نقشه چی؟ من بعدم نیومد. هرچی باشه آبروی سازمان خریدیم. گور بابای غلط و درست به اطلاعات. ممکن بود خودمون تو درد سر بیافتیم. دیشب برای یه لحظه داشتم به هوشت شک میکردم. نباید شک کنی. میدونی فرق من و تو اینه که تو بدون هدف وارد این مبارزه شدی. ایدئولوژی نداشتی. تو داری؟ آره. ایدئولوژی من میگه که آدم بریده و جازده رو باید زد. دلم میخواد یه فرصت بهت بدم که حداقل شجاعتت رو ثابت کنی. اینجوری کار منم راحت تر میشه. زود باش. آرامی منتظرمه. ازم دعوت کرده نقاشیشو ببینم. دست خالی نمیتونم برم. گلوله به جای گل چطوره؟ تو یه کثافتی. چرا؟ چون میخوام یه آدم بریده قدیمی رو بزنم؟ سالهای سختی بود. بدترین زخم رو اونایی میزدن که بریده بودن. اعضای فعال و هوادارا یکی یکی لو میرفتن. برادر من و بهمنم توی خونه بودن. روزی که بهمن میبره و راهش با دستگاه یکی میشه، همون روز برادر من داشت تو اون خونه از خودش دفاع میکرد. شاید اگه تنها نبود میتونست خودشو نجات بده. حالا تو جوجه یه روزه به من میگی کثافت؟ فقط اصل مطلب. وقت تنگه. به آقای کیانی هم گفتم اما فعلا 100% تایید نمی‌کنم. یکی از گزارش‌ها میگن سوسن صادقی همون نسرین گلچمنی خواهر ناصر گلچمنیه که تو درگیری‌های سال 60 به هلاکت رسیده. سرتیم عملیاتی که بهمن پاپس میکشه میشه یکی از ما. اینجاش رو دیگه نخونده بودم. با صادق تماس بگیر. بهش بگو بره اونجا ببینه چه خبره. باشه. از مالک به صادق. از مالک به صادق. مالک جان بگوشم. چه خبر صادق جان؟ امن و امان. دو سه ساعته که برگشتم بیرونم نیومدن. فکر میکنم آرامش بعد از طوفانه. شاید هم آرامش قبل از طوفان. به هر حال بدون اینکه مشکوک بشن یه نفر رو بفرست از اون آپارتمان برام خبر بیاره. شما که گفتید نامحسوس. حالا میگی محسوس. ما خبر میخوایم صادق جان، عجله کن. رو چشم مالک جان، رو چشم. تمام. به آرامی خبر بدیم؟ آره. کسی رو داریم اون طرف ها مراقبش باشه؟ مالک مالک، صادق؟ سلام. ببخشید با آقای مهندس آرامی کار داشتم. کارت شناسایی رو لطفا بفرمایید.
الو خواهر ناصر گلچمنی؟ نه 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 فکر نمی کنم. خب اگه میخواست میتونست این کار رو زودتر از اینا انجام بده. الو؟ بلندتر صحبت کن، صدا قطع و وصل میشه. بلندتر صحبت کن. چی؟ پروانه رو زده؟ آقای آرامی؟ باور نکردی؟ پروانه هم مثل تو. خودتو چی؟ یادته؟ برادر منه چی؟ ناصر، ناصر گلچمنی. یکی لوش داد، یادته؟ آره یادمه. پس اعتراف میکنی؟ به چی؟ به چی؟ واقعا میخوای بدونی؟ خودتو اذیت نکن خانم گلچمنی. با اینی که توی دفتر نمیشه به هیچ سوال جواب داد. تو فقط اومدی صورت مسئله رو پاک کنی. خیلی خوب. منتظر چی هستی؟ عجله نکن. من سال هاست که منتظر همچین روزی هستم. میخوام از ثانیه هاش لذت ببرم. حالا تا ده بشمار. بشمار.